سلام خدمت همه شما دوستان عزیز به چینل یوتیوبر قدرتی خوش آمدید. در این ویدیو آموزشی قصد داریم که شما را با یک از ترفندهای واتساپ آشنا کنیم که شما بتونید که بسیار راحتی استوری های واتساپ خود را ذخیره کنید. برای حمایت از ما چینل ما لایک و سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بیشتری در خدمت شما دوستان عزیز قرار بدهیم. و اگر بخواید که استوری های واتساپ خود را شما ذخیره کنید خیلی راحت و سریع میتونید که در قسمت My Files و اینجا دیوایس استوریج، در وقت دیوایس استوریج رو باز کردید فولدر واتساپ رو پیدا میکنید. شما واتساپ وقتی شما فولدر واتساپ رو پیدا کنید بعد در قسمت مدیا و در قسمت فولدر دات استاتیوس میبینید که تمام استوری های من چی عکس و همچی ویدیو باشه ذخیره شده است. متوجه باشید که بار اول که شما در این قسمت میآیید این فولدر دات استاتیوس نمیشه، روی گزینه مینو روی ستینگ کلیک میکنید، بعد تیک شو هایدن فایل را میزنید تا این فولدر دات استاتیوس برای شما نشان داده شود. متوجه باشید که در اندرویدهای بالاتر در این قسمت روی علامت 3 نقطه اوکی کرده و در قسمت ستینگ برید و تیک شو هایدن فایل را بزنید و از اینجا در روی فولدر دات استاتیوس که کردید از اینجا میدونید که کپی کنید اون عکس یا هم ویدیو می باشه و در فولدر جلوی خود کپی کنیدش و بعدا مشاهده کنیدش بدون هیچ نوع برنامه اضافی دیگر. خب سپاس فراوان از همراهی تا اینجا. تا ویدیوهای بعدی موفق و سربلند باشید.